قدران و مداران سویت ایران ما در هر یک جا امر معروف میکنیم، وادار میکنیم که شرایط به‌جای شده است. هر یک بنده مسلمین باید فهمد که هر یک قدم ما گناه است. چون که میگویند جوانان زیایان آینده ملت است. اکثر زیایان حاضر در تاکید میکنیم که بچه های جون تپروس نکشه، ناس نکشه، اتمرد بشه، بنگ بزن، افیون بزن، آنه گیر بزن، ککاینی مریخوان بزن. تو نامرد هستی برم ناس میخری همون پیوه غدا رو شکمت برم که دیگه قبلی ساقرم آری میمیری سپیش زنی کنیک هنزی باز کزن که یک تبینه بگه مرد است. این نامرد برادر به همون چشمی بد نگاه میکنی، در همون دخترها در همون بیوزنها نگاه میکنی، حسد میخری، این نامردی است. میتونه قپیدگی تا فوز مانده گویده میگی وقتی مرد هستی نامردی نکن. ما در پس در میزنیم همین مسئله رو میبینیم. هرچی مرد باشه قپیدگی چه کس کده گویده میگیری، نمیتونه کون تا بجا. با همین برادر عبری معرفی خانزینه ما با خیلی هستید کسی که یگان عرض شکایت دارم همه به عرض زیرین نال خود سیاد که زنگ زنید با ما در تماس باشه.